حکایت حاتم طائی و صفت جوانمردی او. شنیدم در ایام حاتم که بود، به خیلندرش بادپاوی چو دود. سبا سرعتی رعد بانگت همی، که بر برق پیشی گرفتی همی. به تگ ژاله می ریخت بر کوه و دشت، تو گفتی مگر ابر نیسان گذشت. یکی سیل رفتار هامون نورد، که بابد از پیش باز ماندی چو گرد. ز اوصاف حاتم به هر بر و بوم، بگفتند برخی به سلطان روم. که همتای او در کرم مرد نیست، چو اسبش به جولان و ناورد نیست. بیابم نوردی چو کشتی براب، که بالای سیرش نپرد عقاب. به دستور دانا چنین گفت شاه، که دعوی خجالت بود بیگواه. من از حاتم آن اسب تازی نهاد، بخواهم گر او مکرمت کرد و داد. بدانم که در وی شکوه مهیست، وگر رد کند بانگ طبل توهیست. رسولی هنرمند عالم به تی، رسولی هنرمند عالم به تی. روان کرد و ده مرد همراه وی. زمین مرده و ابر گریان بر او، سبا کرده بار دیگر جان در او. به منزلگه حاتم آمد فرود، براسود چون تشنه بر زنده رود. سماتی بیفکند و اسبی بکشت، به دامن شکر دادشان ضرب مشت. شب آنجا ببوندند و روز دیگر، بگفتان چه دانست صاحب خبر. همی گفت و حاتم پریشان چو مست، به دندان ز حسرت همی کند دست. که ای بهره‌ور موبد نیکنام، چرا پیش از اینم نگفتی پیام؟ منم بابد رفتار دلدل شتاب، ز بهر شما دوش کردم کباب. که دانستم از حول باران و سیل، نشاید شدن در چراگاه خیل. به نوعی دیگر روی راه هم نبود، جزو بر در بارگاه هم نبود. مروت ندیدم در آیین خیش، که مهمان به خسبت دل از فاقریش. مرا نام باید در اقلیم فاش، دیگر مرکب نامبر گو مباش. کسان را درم داد و تشریف و اسب، طبیعی است اخلاق نیکو نه کسب. خبر شد به روم از جوانمرد طی، هزار آفرین گفت بر طبع وی. ز حاتم بدین نکته راضی مشو، از این خوبتر ماجرایی شنو.